رادیوی تاجیکستان تقدیم می‌دارد. من چی گویم وصف آن عالی جناب؟ نیست پیغمبر ولی دارد کتاب. مثنوی معنوی مولوی هست قرآن در زبان پهلوی. مثنوی معنوی. مثنوی معنوی. محفل ادبی و افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی. صدر محفل حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. شنونده های نهایت گرامی قدر، در خوانش اول مولوی از ناله روح که کشان کشانش می آوردم به سوی کالبد آدم، ناله روح که طاقت جدایی از عالم ارواح نداشت، هر که او از همزبان شد جدا، بی زبان شد گرچه دارد صد نوا. و به حمد خدای یکتا می پردازد و فریاد می کند: آتش است این بانگ نای و نیست باد، هر که این آتش ندارد نیست باد. و به ستایش پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم آغاز سخن می کند و قرآن کریم را وصف می کند: گر نبودی ناله نی را ثمر، نی جهان را پر نکردی از شکر. رشد و کمال اسلام در جهان شاهد حال است و ما هو الا ذکر للعالمین. ما قرآن را پند و اندرز حکمت برای عالمیان فرستاده ایم. بعد ستایش این مقدسات مولانا به بهترین حسیات انسانها عشق سر و کار میگیرد. از قصه های اسرائیلیات از احوال موسی علیه السلام حکایت میکند: جسم خاک از عشق بر افلاک شد، کوه در رقص آمد و چالاک شد. عشق جان تور آمد عاشقا، تور مست و خر موسی صاعقا. و در راه دیدار و دیدار بینی به خداوند بی عشق و عاشقی دیگر چاره را نمی داند. چون نباشد عشق را پروای او چو مرغ ماند بی پروای او. و به عشق زمینی که سرچشمه عشق الهی است رو می آرد و قصه های پادشاه و کنیز و ماجرای ایشان در زندگی برای مثال می آرد و طی این مراحل را به انسان کامل که با لباس اخلاق و آداب مزین است لایق می داند. از خدا جوییم توفیق ادب. بی ادب محروم ماند از لطف رب، بی ادب تنها نه خود را داشت بد، بلکه آتش در همه آفاق زد. اینک دوام گفتارهای مثنوی معنوی را می شنویم. خواننده ها نظر یزدانی، شرافت عبدالنظر، خیرالله ابراهیم و حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. دریافتن آن ولی رنج را و عرض کردن رنج او پیش پادشاه. بعد از آن برخاست عزم شاه کرد، شاه را زان شمه آگاه کرد. گفت تدبیر آن بود کان مرد را،
حاضر آریم از پی این درد را. مرد زرگر را بخوان زان شهر دور، با زر و خلعت بده او را غرور. چون که سلطان از حکیم آن را شنید، پند او را از دل و جان برگزید. فرستادن پادشاه رسولان به سمرقند با آوردن زرگر. شه فرستادان طرف یک دو رسول، حاذقان و کافیانی بس عدول. تا سمرقند آمدند آن دو امیر، پیشیان زرگر ز شاهنشاه بشیر. که ای لطیف استاد کامل معرفت، فاش اندر شهرها از تو صفت. نک فلان شه از برای زرگری، اختیارت کرد زیرا مهتری. اینک این خلعت بگیر و زر و سیم، چون بیایی خاص باشی و ندیم. مرد مال و خلعتی بسیار دید، غره شد از شهر و فرزندان برید. اندر آمد شادمان در راه مرد، بی خبر کان شاه قصدی جانش کرد. اسپی تازی برنشست و شاد تاخت، خونبهای خویش را خلعت شناخت. ای شده اندر سفر با صد رضا، خود به پای خویش تا سوء القضا. در خیالش ملک و عزو مهتری، گفت عزراییل رو آره بری. چون رسید از راه آن مردی غریب، اندر آوردش به پیش شه طبیب. سوی شاهنشاه بردندش بناز، تا بسوزد بر سری شمع طراز. شاه دید او را بس تعظیم کرد، مخزنی زر را بدو تسلیم کرد. پس حکیمش گفت که ای سلطان مه، آن کنیزک را بدین خواجه بده. تا کنیزک در وصالش خوش شود، آبی وصلش دفع آن آتش شود. شه بدو بخشید آن مهروی را، جفت کرد آن هر دو صحبت جوی را. مدتی 6 ماه می راندند کام، تا به صحت آمد آن دختر تمام. بعد از آن از بهری و شربت بساخت، تا بخورد و پیش دختر می گداخت. چون زیرنجوری جمالی او نماند، جان دختر در وبال او نماند. چون که زشت و ناخوش و رخ زرد شد، اندک اندک در دلی او سرد شد. عشق های کز پی رنگ بود، عشق نبود عاقبت ننگ بود. کاش کان هم ننگ بودی یکسری، تا نرفتی بر ویان بد داوری. خون دوید از چشم همچون جوی او، دشمنی جانی وی آمد روی او. دشمنی طاووس آمد پر او، ای بسا شه را بکشته فر او. گفت من آن آهویم کز ناف من، ریخت این صیاد خونی صاف من. ای من آن روباه صحرا کز کمین، سر بریدندش برای پوستین. ای من آن پیل که زخمی پیلبان، ریخت خونم از برای استخوان. آن کی کشتستم پی معدونی من، می نداند که نخسبد خونی من.
بر من است امروز و فردا بر وی است. خونی چون من کس چنین ضایع کی است؟ گرچه دیوار افگند سایه دراز، باز گردد سوی او آن سایه باز. این جهان کوه است و فعل ما ندا، سوی ما آید نداها را صدا. این بگفت و رفت در دم زیر خاک، آن کنیزک شد ز عشق و رنج پاک. زانکه عشق مردگان پاینده نیست، زانکه مرده سوی ما آینده نیست. عشق زنده در روان و در بصر، هر دمی باشد ز غنچه تازه تر. عشق آن زنده گزین کو باقی است، کز شراب جان فزایت ساقی است. عشق آن بگزین که جمله انبیا، یافتند از عشق او کار و کیا. تو مگو ما را بدان شه بار نیست، با کریمان کارها دشوار نیست. بیان آنکه کشتن و زهر دادن مرد زرگر به اشارت الهی بود، نه به هوای نفس و تأمل فاسد. کشتن آن مرد بر دست حکیم، نه پی امید بود و نه زبیم. اون نکشتش از برای طبع شاه، تا نیامد امر و الهام اله. آن پسر را کش خضر ببرید حلق، سیر آن را در نیابد عام خلق. آنکه از حق یابد و وحی و جواب، هرچه فرماید بود عینی ثواب. آنکه جان بخشد اگر بکشد رواست، نایب است و دست او دست خداست. همچو اسماعیل پیشش سر بینه، شاد و خندان پیش تیغش جان بده. تا بماند جانت خندان تا ابد، همچو جان پاک احمد با احد. عاشقان آنگه شراب جان کشند، که به دست خویش خوبانشان کشند. شاه آن خون از پی شهوت نکرد، تو رها کن بدگمانی و نبرد. تو گمان بردی که کرد آلودگی، در صفا غیش کی هلد پالودگی. بهر آن است این ریاضت وین جفا، تا برآرد کوره از نقره جفا. بهر آن است امتحان نیک و بد، تا بجوشد بر سر آرد زرز بد. گر نبودی کارش الهام اله، او سگ بودی دراننده نه شاه. پاک بود از شهوت و حرص و هوا، نیک کرد او لیک نیکی بدنما. گر خضر در بحر کشتی را شکست، صد درستی در شکستی خضر هست. وهم موسی با همه نور و هنر، شد از آن محجوب تو بی پر مپر. آن گلی سرخ است تو خونش مخوان،
مست عقل است او تو مجنونش مخوان. گر بودی خون مسلمان کام او، کافرم گر بردم من نام او. می بلرزد عرش از مدح شقی، بدگمان گردد ز مدحش متقی. شاه بود و شاه بس آگاه بود، خاص بود و خاصه الله بود. آن کسی را کش چنین شاه کشد، سوی بخت و بهترین جاه کشد. گر ندیدی سود او در قهر او، کی شدی آن لطف مطلق قهرجو. بچه می لرزد از آن نیش حجام، مادری مشفق در آن دم شادکام. نیم جان بستاند و 100 جان دهد، آنچه در وهمت نآید آن دهد. تو قیاس از خویش می گیری ولیک، دوری دور افتاده ای بنگر تو نیک. حکایت بقال و طوطی و روغن ریختن طوطی در دکان. بود بقال و وی را طوطیه، خوشنوای سبز گویا طوطیه. بر دکان بودی نگهبان دکان، نکته گفتی با همه سوداگران. در خطاب آدمی ناطق بودی، در نوای طوطیان حاذق بودی. جست از سوی دکان سوی گریخت، شیشه های روغنی گل را بریخت. از سوی خانه بیامد خواجه‌اش، بر دکان بنشست فارغ خواجه وش. دید پر روغن دکان و جامه چرب، بر سرش زد گشت طوطی کل ز ضرب. روزکی چند سخن کوتاه کرد، مرد بقال از ندامت آه کرد. ریش بر می کند و می گفت ای دریغ، کافتاب نعمتم شد زیر میغ. دست من بشکسته بودی آن زمان، که زدم من بر سری آن خوش زبان. هدیه ها می داد هر درویش را، تا بیابد نطق مرغ خویش را. بعد 3 روز و 3 شب حیران و زار، بر دکان بنشسته بود نومیدوار. می نمود آن مرغ را هر گون نهفت، تا کی باشد اندر آید او بگفت. جولقی سربرهنه می گذشت، با سری بیمو چو پشتی تاس و تشت. آمدن در گفت طوطی آن زمان، بانگ بر درویش زد چون عاقلان. کس چیه کل با کلان آمیختی، تو مگر از شیشه روغن ریختی. از قیاسش خنده آمد خلق را، کوچ خود پنداشت صاحب دلق را. کار پاکان را قیاس از خود مگیر، گرچه ماند در نبشتن شیر شیر. جمله عالم زین سبب گمراه شد، کم کسی ز ابدال حق آگاه شد. همسری با انبیا برداشتند، اولیا را همچو خود پنداشتند. گفته اینک ما بشر ایشان بشر، ما و ایشان بسته خواب مخور. این ندانستند ایشان از عما، هست فرق در میان بی منتها.
هر دوگون زنبور خوردند از محل، لیک شد زان نیش و زین دیگر عسل. هر دوگون آهو گیا خوردند و آب، زین یکی سرگین شد و زان مشک ناب. هر دو نی خوردند از یک آب خور، این یکی خالی و آن پر از شکر. 100 هزاران این چنین اشباه بین، فرقشان 70 ساله راه بین. این خورد گردد پلیدی زو جدا، آن خورد گردد همه نور خدا. این خورد زاید همه بخل و حسد، وان خورد زاید همه نور احد. این زمینی پاک و آن شور است و بد، این فرشته پاک و آن دیو است و دد. هر دو صورت گر به هم ماند رواست، آب تلخ و آب شیرین را صفاست. جز که صاحب ذوق کی شناسد بیاب، او شناسد آب خوش از شور آب. سحر را با معجزه کرده قیاس، هر دو را بر مکر پندارد اساس. ساحران موسی از استیزه را برگرفته چون عصای او عصا. زین عصا تا آن عصا فرق است ژرف، زین عمل تا آن عمل راه شگرف. لعنت الله این عمل را در قفا، رحمت الله آن عمل را در وفا. کافران اندر میری با زینه تب، آفت آمد درون سینه تب. هرچی مردم می کند با زینه هم، آن کند که از مرد بیند دم بدم. او گمان برده که من کردم چو او، فرق را کی داند آن استیزه رو. این کند از امر و بهر ستیز، بر سر استیزه رویان خاک ریز. آن منافق با موافق در نماز، از پی استیزه آید نه نیاز. در نماز و روزه و حج و زکات، با منافق مؤمنان در برد و مات. مؤمنان را برد باشد عاقبت، بر منافق مات اندر آخرت. هرچه هر دو بر سر یک بازی اند، هر دو با هم مروزی و راضی اند. هر یک سوی مقام خود رود، هر یک بر وفق نام خود رود. مؤمنش خوانند جانش خوش شود، ور منافق تیز و پر آتش شود. نام او محبوب از ذات وی است، نام این مبغوض از آفات وی است. میم و واو و میم و نون تشریف نیست، لفظ مومن جز پی تعریف نیست. گر منافق خوانیش این نام دون، همچو کژدم می خلد در اندرون. گرنه این نام اشتقاق دوزخ است، پس چرا در وی مذاق دوزخ است. زشتی آن نام بد از حرف نیست، تلخی آن آبی بحر از ظرف نیست. حرف ظرف آمد در او معنی چو آب، بحر معنی این ده و الکتاب. بحر تلخ و بحر شیرین در جهان، در میانشان برزخون لا یبغیان. وانگهین هر دو ز یک اصل روان، برگذر زین هر دو رو تا اصل آن. زر قلب و زر نیکو در ایار، بی محک هرگز ندانی ز اعتبار. هر کی را در جان خدا بنهد محک، هر یقین را باز داند او ز شک. در دهان زنده خاشاک جهد، آنگه آرامد که بیرونش نهد. در هزاران لقمه یک خاشاک خورد، چون در آمد حس زنده پی ببرد. حس دنیا نردبان این جهان، حس دینی
نردبان آسمان. صحت این حس بجوید از طبیب، صحت آن حس بجوید از حبیب. صحت این حس ز معموری تن، صحت آن حس ز تخریب بدن. راه جان مر جسم را ویران کند، بعد از آن ویرانی آبادان کند. کرد ویران خانه بهر گنج زر، و از همان گنجش کند معمورتر. آب را ببرید و جو را پاک کرد، بعد از آن در جو روان کرد آب خورد. پوست را بشکافت پیکان را کشید، پوست تازه بعد از آنش بردمید. قلعه ویران کرد و از کافر ستد، بعد از آن برساختش 100 برج و 100. کار بیچون را کی کیفیت نهد، این که گفتم این ضرورت می دهد. گه چنین بین ماید و گه ضد این، جز که حیرانی نباشد کار دین. نه چنان حیران که پشتش سوی اوست، بل چنان حیران و غرق و مست دوست. هر یکی را روی او شد سوی دوست، وان یکی را روی او خود روی اوست. روی هر یک می نگر می دار پاس، بو که گردی تو ز خدمت روشناس. ای بسا ابلیس آدم روی هست، پس به هر دست نشاید داد دست. زان که صیاد آورد بانگ صفیر، تا فریبد مرغ را آن مرغ گیر. بشنود آن مرغ بانگ جنس خویش، از هوا آید بیابد دام و نیش. حرف درویشان بدزدد مرد دون، تا بخواند بر سلیم زان فسون. کار مردان روشنی و گرمی است، کار دونان حیله و بیشرمی است. شیر پشمین از برای گد کنند، بو مسیلم را لقب احمد کنند. بو مسیلم را لقب کذاب ماند، مر محمد را اولوالالباب ماند. آن شراب حق ختامش مشک ناب، باده را ختمش بود گند و عذاب. دانستن آن پادشاه جهود که نصرانیان را میکشت از بحر تعصب. بود شاه در جهودان ظلم ساز، دشمن عیسی و نصرانی گداز. عهد عیسی بود و نوبت آن او، جان موسی او و موسی جان او. شاه احول کرد در راه خدا، آن دو دمساز خدایی را جدا. گفت استاد احول را کنده را رو برون آر از وثاق آن شیشه را. گفت احول زان دو شیشه من کدام پیش تو آرم، بکن شرح تمام. گفت استاد آن دو شیشه نیست، رو احولی بگذار و افزون بین مشو. گفت ای استاد مرا طعنه مزن. گفت استاد زان دو یک را در شکن. چون یکی بشکست هر دو شد ز چشم، مرد احول گردد از میلان و خشم. شیشه یک بود و به چشمش دو نمود، چون شکست و شیشه را
دیگر نبود. خشم و شهوت مرد را احول کند، ز استقامت روح را مبدل کند. چون غرض آمد هنر پوشیده شد، صد حجاب از دل به سوی دیده شد. چون دهد قاضی به دل رشوت قرار، کی شناسد ظالم از مظلوم زار. شاه از حقد جهودانه چنان، گشت احول کل امان یا رب امان. 100 هزاران مؤمن مظلوم کشت، که پناهم دین موسی را و پشت. آموختن وزیر مکر پادشاه را. او وزیر داشت گبر و ایشوده، کو براب از مکر بربستی گیره. گفت ترسایان پناهی جان کنند، دین خود را از ملیک پنهان کنند. کم کششان را که کشتن سود نیست، دین ندارد بوی مشک و عود نیست. سیر پنهان است اندر 100 غلاف، ظاهرش با توست و باطن برخلاف. شاه گفتش پس بگو تدبیر چیست؟ چاره آن مکر و آن تزویر چیست؟ تا نماند در جهان نصرانی، نه هویدا دین و نه پنهانی. گفت ای شه گوش و دستم را ببر، بینیم بشکاف و لب بر حکم مور. بعد از آن در زیر دار آور مرا، تا بخواهد یک شفاعتگر مرا. بر منادیگاه کن این کار گو، بر سری راهی که باشد 4 سو. آنگهم از خود بیرون تا شهری دور، تا در اندازم در ایشان شر و شور. تلبیس وزیر به نصارا. پس بگویم من بصیر نصرانیم، ای خدای رازدان میدانیم. شاه واقف گشت از ایمان من، بس تعصب کرد قصد جان من. خواستم تا دین ز شه پنهان کنم، آنکه دین اوست ظاهر آن کنم. شاه بوی برد از اسرار من، متهم شد پیش شه گفتار من. گفت گفتی تو چو در نان سوزن است، از دل من تا دل تو روزن است. من از آن روزم بدیدم حال تو، حال تو دیدم ننوشم قال تو. گر نبودی جان عیسی چاره ام، او جهودانه بکردی پاره ام. بهر عیسی جان سپارم سر دهم، 100 هزاران منتش بر خود نهم. جان دریغم نیست از عیسی ولیک، واقفم بر علم دینش نیک نیک. حیف می آمد مرا کان دین پاک، در میان جاهلان گردد هلاک. شکر ایزد را و عیسی را که ما، گشته ایم آن کیش حق را رهنما. از جهود و از جهودی رسته ایم، تا به زنار میان را بسته ایم.
دور دوری عیسی است ای مردمان. بشنوید اسرار کیش او بجان. کرد با وی شاه آن کاری که گفت، خلق حیران ماند از آن مکر نهفت. راند او را جانب نصرانیان، کرد در دعوت شروع او بعد از آن. قبول کردن نصارا مکر وزیر را. صد هزاران مردی ترسا سوی او، اندک اندک جمع شد در کوی او. او بیان می کرد با ایشان براز، سیر انگلیون و زنار و نماز. او بظاهر واعظ احکام بود، لیک در باطن سفیر و دام بود. بهر این بعض صحابه از رسول، ملتمس بودند مکر نفسی گل. کوچی آمیزد ز اغراض نهان، در عبادت ها و در اخلاص جان. فضل طاعت را نجستندی از او، عیب ظاهر را بجستندی که کو. مو به مو و ذره ذره مکر نفس، میشناسیدند چون گل از کرفس. موشکافان صحابه هم در آن، وعظ ایشان خیره گشتندی به جان. متابعت نصارا وزیر را. دل بدو دادند ترسایان تمام، خود چی باشد قوت تقلید عام؟ در درون سینه مهرش کاشتند، نائب عیساش می پنداشتند. او بصیر دجال یک چشم لعین، ای خدا فریاد رس نعم المعین. صد هزاران دام و دانه است ای خدا، ما چو مرغانی حریصی بینوا. دم به دم ما بسته دامی نویم، هر یکی گر باز و سیمرغ شویم. می رهانی هر دم ما را و باز، سوی دام می رویم ای بی نیاز. ما در این انبار گندم می کنیم، گندمی جمع آمده گم می کنیم. می نیندیشیم آخر ما به هوش، کین خلل در گندم است از مکر موش. موش تا انبار ما حفره زده است، و از فنش انبار ما ویران شده است. اول جان دفع شر موش کن، وانگهان در جمع گندم جوش کن. بشنو از اخبار آن صدر و صدور، لا صلاة تم الا بالحضور. گر نموش دوز در انبار ماست، گندم اعمال 40 ساله کجاست؟ ریزه ریزه صدق هر روزه چرا جمع می ناید در این انبار ما؟ بس ستاره آتش از آهن جهید، وان دلی سوزیده پذرفت و کشید. لیک در ظلمت یکی دزد نهان، می نهد انگشت بر استارگان. می کشد استارگان را یک به یک، تا که نفروزد چراغ از فلک. گر هزاران دام باشد در قدم، چون تو با مایی نباشد هیچ غم. چون عنایاتت بود با ما مقیم، کی بود بیم از آن دزدی لعیم؟
هر شب از دام تن ارواح را می رهانی، می کنی الواح را. می رهند ارواح هر شب زین قفس، فارغان نه حاکم و محکوم کس. شب چو زندان بی خبر زندانیان، شب ز دولت بی خبر سلطانیان. نه غم و اندیشه سود و زیان، نه خیال این فلان و آن فلان. حال عارف این بود بی خواب هم، گفت ایزد هم رقود زین مرم. خفته از احوال دنیا روز و شب، چون قلم در پنجه تقلیب رب. آن که او پنجه نبیند در رقم، فعل پندارد به جنبش از قلم. شمه زین حال عارف وانمود، عقل را هم خواب حسی در ربود. رفته در صحرای بیچون جانشان، روحشان آسوده و ابدانشان. و سفیر باز دام اندر کشی، جمله را در داد و در داور کشی. چون که نور صبح دم سر برزند، کرگسی زرین گردون پرزند. فالق الاصباح اسرافیل وار، جمله را در صورت آرد زین دیار. روح‌های منبسط را تن کند، هر تنی را باز آبستن کند. اسب جان را می کند آری ز زین، سر النوم اخو الموت است این. لیک بهر آن که روز آیند باز، برنهد بر پایشان بندی دراز. تا که روزش واکشد زان مرغزار، و از چراگاه آردش بر زیر بار. کاش چون اصحاب کهف این روح را، حفظ کردی یا چو کشتی نوح را. تا از این طوفان بیداری و هوش، وارهیدی این ضمیر و چشم و گوش. ای بسی اصحاب کهف اندر جهان، پهلوی تو پیش تو هست این زمان. یار با او غار با او در سرود، مهر بر چشم است و بر گوشت چه سود. شما محفل ادبی را با افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، یاوری تهیه‌گر ایرج میرزا علی، منظم آواز برنای نظام، محرر عبدالقادر عبدالقهار. خانه آباد باشید.